سلام به همه عزیزان. سلام. با سرعت بالای پیشرفت تکنولوژی، ربات‌ها دیگه فقط تو داستان‌های علمی تخیلی نیستن، بلکه بخشی از زندگی ما شدن. دسته از این ربات‌ها که محبوبیتشون به شدت رو افزایش هست، ربات‌های خونگی هستن. این ربات‌ها با توجه به قابلیت‌های ویژه‌ای که دارن، جای خودشون رو توی خونه‌های هوشمند حسابی باز کردن. پس با ما همراه باشید تا بیشتر با این ربات‌های خونگی آشنا بشیم و قابلیت و ویژگی‌هاشون رو بدونیم. نوید، یه توضیح کلی راجع به ربات‌های خونگی بهمون میدی؟ بله، خیلی کوتاه اگر بخوام بگم، ربات‌های خونگی گجت‌هایی هستن که فرامین صوتی ما رو اجرا می‌کنن. فرامین صوتی، خب این چیزی که داری میگی خیلی شبیه به دستیارهای صوتی الکسا هست. تفاوتشون تو چیه؟ بله، الکسا و گوگل اسیستنت یا سیری، اینا اولا روی پلتفرم خودشون نصب میشن، دوم فقط فرامین صوتی رو به شکل صوتی برای ما انجام میدن. مثلا شما میتونید به سیری بگید که آلارم ساعت موبایلت رو روی یک عددی ست بکنه و شما رو بیدار کنه. ولی ربات‌های خونگی یک سری بازوهای مکانیکی دارن که کار فیزیکی هم انجام میدن. کارهای فیزیکی انجام میدن یعنی چی کارو میکنن؟ همه کار تو خونه انجام میدن، از نظافت گرفته، تمیز کردن، مراقبت از کودکان سالمندان و اکثر کارهایی که توی خونه نیاز هست یا انجام میدن میتونن انجام بدن. درسته. قبل از برنامه یه جارو رباتیک آورده بودی، جارو برقی رباتیک. خب میشه بهمون نشونش بدی؟ بله، این جارو اینجاست که قابلیت خیلی جالبی داره. در واقع ربات جارو برقی هست که خب خیلی خوشگل و قشنگ طراحی شده. من میخوام راجع به فیچرها و مکانیکش کمی صحبت بکنم. همونجوری که اینجا میبینید یک موتور در واقع دورانی داره با یه بروس و یه مکنده که میتونه هوا رو بکشه و خب زمین آشغال رو زمین تمیز بکنه. بعد این پایه ها مربوط به شارژرش هست که خب شما شارژر رو یه جا تو خونه نصب میکنید و بعد این ربات به طور اتوماتیک همونجوری که گفتم میتونه بره و خودش رو شارژ کنه. نیازی نیست که شما نگران شارژ کردن این ربات باشید. بعد دیگه چیا داره؟ اینجا یه دونه بروس اضافه داره که میشه بهش نصب کرد. این میشه بهش نصب کرد. این باز برای تمیز کردن موهای ریز و آشغالای ریزه که بتونه پرتابشون بکنه به سمت اینجا، یا برای جاهایی که رفته توی گوشه دیوار خونه، ربات میتونه بره اونجا و اونجا رو هم درست میکشه و تمیز کنه. بعد دیگه چیزی که داره اینجا یه مخزن مکندش هست، در واقع مخزنی که میتونه آشغالا رو بکشه و اینجا ذخیره بکنه و فیلترش داخلش هست. بعد بجز اون یک چیز جذاب و جالب دیگه اضافه هم که داره این هست، زمانی که آب توی اون پر میکنیم، اینجا جا داره آب پر میکنیم، این اینجا وصل میشه. بعد اگر که یه جا لکه رو زمین باشه، این ربات با سنسورایی که داره میتونه لکه رو تشخیص بده، آب پاشش کار بکنه، آب بپاشه و با این کار تمیزش بکنه. واو، چقدر جالب واقعا. آره، این تقریبا تمام قابلیتایی که برای تمیز کردن خونه ما نیاز داریم برای جارو برقی کشیدن ربات داره. میتونه تا روزی 2، 3 یا حتی 4 بار حالا یه خونه معمولی با سایز معمولی رو تمیز بکنه. قیمتای اینا چجوریه؟ قیمتاشون چند تا چند هست؟ خب قیمتاشون متنوع هست، تقریبا از 15 میلیون تومان تو بازار ایران دیگه شروع میشه تا حدود 80-90 میلیون تومان. ببین بعضی از اینا آخه قابلیت‌های ویژه زیاد داره، مثل این فقط میتونه روی سوفت صاف حرکت بکنه، یا مثلا با پله‌های کوتاه چون چرخاش کوتاهه، با لبه‌های مثلا چند سانتی متری. خب بعضی از اینا هستن که بازو داره و بعد میتونه از پله‌ها هم بالا بره و هم خاطر خب قیمتاشون بالاتر میده. خیلی جالب. یعنی این جارو برقایی که از این قیمتاشون بیشتره هنوز قابلیت‌های بیشتر هم دارن. بله. یعنی کل خونه رو برامون تمیز میکنه. خیلی هم خوب و عالی. خب نوید، الان میتونی برندهای خوبم بهمون معرفی کنی؟ بله، برندهای خوب خب پیشتازها آمازون و آیروبوت هستن، ولی خب LG، سامسونگ اینا هم دارن ربات‌های خونگی خوبی تولید میکنن. برندهایی که گفتی به نظر میرسه قیمتاشون خیلی بالا باشه. نه خب بازم میگم با توجه به قابلیتاشون، حالا مثلا ما یه سری ربات‌های خونگی داریم که خیلی کوچیکن، کار خیلی کوچیک و مختصر انجام میدن. مثلا فقط صوت ما رو تشخیص میدن و یه کار خیلی کوچیک برای ما انجام میدن، پرده رو باز کن یا ببند. اینا خیلی گرون نیستن، ولی خب بعضیاشون هستن که خیلی کاملتر و جامع‌تر هستن و همه کارا رو انجام میدن. خب اونا قطعا اینجوری گرونتر میشه. به ما گفتید که صدای ما رو میشنون از طریق اینترنت یا که نه؟ نه به طور صوتی دیگه، دستیار صوتی با شما میتونید باشون صحبت کنید. مثلا میتونید بهش بگید که
حتی میتونی براش اسم بذاری، مثلا میتونی جالب. اسمشو هر چیزی بذاری و صداش بزنی بگی یه کارو برات انجام بده. خب یعنی بدون نیاز به اینترنت این کارا رو انجام میدم بهشون بگیم، یا به اینترنت هم نیاز دارم؟ ببین اینترنت، خب یه سوال دو وجهیه. به اینترنت نیاز دارن یا که فرمانهای صوتی ما رو انجام بدن؟ نه اینجوری نیست، چون فرمانهای صوتی ما رو میشنون و خودشون انجام میدن. ولی اینها بدون اینترنت، ولی اینها به اینترنت نیاز دارن به خاطر اینکه مثلا یخچال هوشمند که یکی از این حالا سیستم‌های هوشمند ربات‌های خانگی حساب میشه، وقتی که محتوی یخچال رو به کاهش هست، خودش به طور اتوماتیک میتونه به سوپرمارکتی خبر بده که اون اجناس رو بیاره برای شما. خب این بدون اینترنت نمیتونه کار انجام بده. خیلی جالب شد. بعد توی خونه‌های هوشمند چندین ربات‌های خونگی وجود داره، حالا یخچال هوشمند، رباتیک جارو و اینا با هم در تعامل هستن یا نه؟ بله تعامل اینا خیلی مهمه و اینا با هم در تعامل هستن. سیستم‌های مرکزی دارن که به شکل لیدر عمل میکنن و اون ربات‌های کوچیک دیگه به شکل فالوور اون فرامین رو دنبال میکنن. خب اینجوری نیست که یه ربات همونجوری که حالا خودتون اشاره کردید، اینجوری نیست که یکیش میتونه همه کار رو انجام بده. بنابراین احتیاج به این تعامل و اشتراکی کار هست. خیلی جالب شد. حالا اینا تو اشتراکی کار توی خونه با خونه نیستید و هم برخورد ندارن، مشکلی برای همدیگه به وجود نمیارن. خب تعداد سنسورهای خیلی زیادی روشون هست. سنسورهای تماسی، سنسورهای آلتراسونیک که میتونن همدیگه رو ببینن، تشخیص بدن. به طور مثال همین ربات این شاسی رو روش گذاشته که اگر احیانا تمام سنسورهای الکترونیکیش به هر دلیلی کار نکرد و در حال حرکت بود، به محضی که این برخورد اتفاق بیفته متوجه میشه و میتونه دنده عقب بگیره یا میتونه یک سری کارهای دیگه انجام بده. بنابراین نه، اون نگرانی شما خیلی جالبه واقعا. توی استفاده نکات خاصی داره برای نگهداریشون رعایت میکنید؟ نکته خیلی خاصی نداره. خب همونجوری که گفتم کلا گجت ها و مخصوصا این ربات ها برای راحت تر شدن زندگی ما هست و بنابراین خیلی نباید پیچیده طراحی بشن. طراحا هم اینا رو میدونن و ساده طراحی میکنن. مثلا این خودش رو شارژ میکنه، اتوماتیک میره رو پای شارژ و شارژ میشه. ولی چیزی که هست در نگهداریشون، اگر که اینترنت وجود نداره ما دیگه باید حداقل یک ماه یه بار، 2 هفته یه بار چیزی به اینترنت وصلشون بکنیم تا بتونن سیستم عامل داخل خودشون رو آپدیت کنن. یعنی خودشون آپدیت میکنن بله. سیستم. خیلی جالبه واقعا. چطوری یه ربات خونگی خوب بخریم؟ همونجوری که متوجه شدید احتمالاً اینا هر کدوم قابلیت خاص خودشون دارن. بنابراین ما باید ببینیم که چه ویژگی‌هایی از این ربات‌ها میخوایم. میخوایم جارو کنه، میخوایم در باز کنه، میخوایم پرده رو بکشه، کدومش رو میخوایم. بنابراین بر اون اساس نکته اولشه. نکته دوم اینه که اون ربات به شرایط خونه ما مچ بشه، بخوره. یعنی مثلا ما اگر که خونمون چند تا پله داره، خب این مدل جاروبرقی به کارخونه ما نمیاد و باید با توجه به شرایط خونه ما مچ بشه. نکته سومش خب بودجهش هست طبیعتا. خب ممکنه بودجهش از اون چیزی که ما میخوایم خیلی بالاتر باشه. نکته چهارم برند و تولید کنندش هست. خیلی از این ربات‌ها و خیلی از این سیستم‌ها قابلیت آپدیت سخت افزاری دارن. یعنی مثلا در نظر بگیرید که یک کدوم از این تولید کننده ها ممکنه بیاد این چرخ‌ها رو عوض کنه و چرخ‌های بزرگتر و قوی‌تری بذاره. بنابراین این نکات باید بهش توجه بشه. خوندن کامنت‌های افرادی که از این ربات‌ها استفاده کردن هم خیلی به ما در انتخاب یک ربات خوب کمک می‌کنه. خیلی خوب و جالب. آینده این ربات‌های خونگی به کجا؟ خب اینا خیلی با سرعت خیلی بالا دارن پیشرفت میکنن. اکثر کارهایی که ما انجام میدیم رو انجام میدن با کیفیت بالا، با دقت زیاد میتونن همه این کارا رو انجام بدن و خب میتونن خیلی به کار ما برن، میتونن تو همه خونه ها جا داشته باشن. با این صحبتایی که کردی همه کارا رو انجام میدن، یعنی واقعا جایگزین انسان میشن؟ خب ببین این جایگزین انسان نمیشن. چرا؟ چون به این هدف طراحی نشدن. در واقع ربات‌های خونگی طراحی شدن که به کمک ما بیان، نه که جای ما رو بگیرن. ولی خب داریم میبینیم بعضی از جاها بعضی از افراد ترجیح میدن به جایی که پارتنر داشته باشن با ربات‌ها زندگی کنن. جدی؟ چقدر جالب. ممنون ازت نوید. توضیحاتت باعث شد که بیشتر با این ربات‌های خونگی آشنا بشیم. نظر شما چیه؟ آیا برای شما هم مفید و کامل بود؟ حتما سوالات و نظراتتون رو برای ما کامنت کنید و به وبسایت ما به آدرس shcstore.ir برید و مقاله کامل این گفتگو رو بخونید و یادتون نره تکنولوژی برای همه است.